حالا برو هر کاری که دوست داری بکن. نمیتونستم به اون دختر اجازه بدم که دور از چشمت برای خودش ول بگرده. قبل از اینکه یه راه دیگر رو امتحانش بکنم راستشو به من بگو ببینم که حقیقت چیه؟ من همه کسشم. هر کاری هم لازم باشه خودم انجام میدم. چون کسی که کنار اون باشه دشمن منه. حالا دیگه این رو تو همه دنیا میبینن، تو اونو نه. جمال خودتو کشتی. مظلومیتش و نفرینای مادرش نمیذارن آب خوش از گلوت پایین بره. تو ذلیل میشی. ذلیل. کسی که به خاطر غیرت آدم بکشه مجازات نمیشه. هوری بچه خدایا بهمون برش گردون. شعلا حتما برمیگرده پیشمون. ما باید کنارش باشیم. دخترم شاهمیر، یه چیزی رو بگو. اونجا چی کار داشتی؟ جواب بده. برای چی اومدی؟ دارم باهات حرف میزنم. اومدی معامله کنی؟ ها؟ بدبستون داشتی؟ پس چرا اومدی؟ چطور فهمیدی؟ اومدی نجاتش بدی؟ تا بندازیش گردن ما؟ اون دنبال عشقش باشه، ما بهش خدمت کنیم. ببین، من دشمنی باش نداشتم. زمینی، ارسی، هیچی. واسه تو این کارو کردم. راهتو صاف کردم. حالا برو هر کاری که دوست داری بکن. نمیتونستم به اون دختر اجازه بدم که دور از چشمت برای خودش ول بگرده. تازه پدرشم بیاد باید ازت عذرخواهی کنه. تو که حواست نیست. منم که باید به فکر آبروی خانواده باشم. قبل از ازدواجتون هم با این پسر برو بیا داشت. تا فرصت پیدا کرد باهاش رفت.
من خودم از اینجا میارمت بیرون. نگران نباش. کسی که به خاطر غیرت آدم بکشه مجازات نمیشه. اون پسرم فکرشو نکن. هیچ کسی رو نداره. داشته باشم پول میدم ساکتشون میکنم. دختر عمو شفیع نجات پیدا کرد. همین برامون کافیه. باید به فکر آبروش باشه. اگه تو هم مجبور شدی 3-4 تا سوال جواب بدی، حتما اسم منو بیار. خودم اول میخواستم این قتل رو گردن بگیرم، وگرنه تا اینجا نمی اومدم. پاشو ببینم، رئیس کارت داره. پاشو ببینم، پاشو. وایسا. را بیافت. بگیر بشین. این علیه شکایت کرده. بگو ببینم خودت اینو خواستی یا کسی اینو بهت گفت؟ خودم خواستم. نه خیر، نه خودت نخواستی. تو رو مجبورت کردن. به قیافت نمیخوره همچین کاری رو انجام بدی. حقیقت رو بگو، راستش رو به هم بگو. اصل قضیه دقیقاً چیه؟ حقیقت همینه. اون روی سگم و بالا نیار. قبل از اینکه یه راه دیگر رو امتحانش بکنم، راستش رو به من بگو ببینم که حقیقت چیه؟ حقیقت همینه. گوشیشو بده من. راستشو بگو. درست به من بگو که شمارش کدوم یکیه. تو 3 بار به زنت زنگ زدی. 3 بار. 3 بار. یه بار ساعت 11:11 شب. بعدش هم 10:30 صبح زنگ زدی. 3مین تماسی هم که باهاش گرفتی فقط 10 دقیقه قبل از اون حادثه بوده. دارم ازت میپرسم اون شماره کجاست؟ شمارش چیه؟ خیلی خوب. هیچی نگو. من خیلی راههای قشنگ بلدم که به حرفت بیارم. زبونتو باز میکنم. یادت باشه. زبونتو باز میکنم. تا کی میخوای همینطوری بشینی؟ بهتره به خانواده‌اش زنگ بزنی تا بیان ببرنش. مادری میاد جنازه پسر جوونش رو میبره که توان اونو داشته باشه که رو دوشش بذاره و تا قبرستون ببره. پس میخوای چی کار کنی؟ بسپریش به خیریه؟ یا بذاری همینجا تو سردخونه بمونه
تا به درد یه دانشکده پزشکی بخوره و بیان کالبد کافیش کنن؟ پس چی؟ فکر کردی اینجا میذارنش رو سرشون؟ معلومه وقتی کس و کاری نیاد همین کارو میکنن. من همه کسشم. هر کاری هم لازم باشه خودم انجام میدم. بیا تو. بشین. اون برادرم نیست، پسرمه، اولادمه. اگه من به عنوان یه پدر از پسرم شکایت کردم و اون خودشم داره اعتراف میکنه، دیگه چه نیازی به مدرک و شاهد هست؟ تو پر قو بزرگش کردم. نمیخوام حتی یه خار توی پاش بره. ما برای اینکه پرونده‌مون رو قوی بکنیم به یه سری چیزا نیاز داریم که اگه اونا نباشن مجبوریم یه خار کوچولو توی پاش بکنیم. به خاطر ناموسش آدم کشته. پرونده واضحه. همچین پرونده هایی حتی به دادگاه هم نمیکشن. زود بسته میشن، فراموش میشن. این مشکل خانواده خودمونه. امروز نشه، فردا پس فردا حلش میکنیم. چرا وقتتون رو تلف میکنی؟ همین؟ اومدی اینجا همینو بگی؟ نه، یه کار دیگه هم دارم اگه اجازه بدین. بگو چیه؟ هر چی بخواین، هر چقدر میخواین به هم بگین. من راضیم. ببین، همه افسرهای پلیس رشوه بگیر نیستن. بعدم این قضیه قتله. یه قتل به خاطر ناموس. همینو میخوام ببینم که این پرونده چقدرش از رو ناموس پرستیه و چقدرش از بی ناموسی. میخوام تحتوی همینو در بیارم. آبروی ما رفته. دختره هم از خونه ما رفته. چرا شما ناراحتی؟ دختره از خونه تو نه، از خونه شفیع محمد رفته. یه چیزی هم یادت باشه، این یه پرونده سفارشیه. ممکنه خیلی توی این پرونده دخیل باشن. بعدم این بحث ناموس و بیناموسی و اینجور داستانا رو بریز دور و درست با من همکاری کن ببین چی میگم. مفهومه یا نه؟ میتونی بری. میخواستی فکر کنم تو یه فرشته ای نه؟ تا اینکه بیام دادگاه و این گندی که زدی رو پاک کنم، درسته؟ ولی حیف، سر موقع دستگیر شدی و همه ی نقشه هات نقشه برآب شدن. حالا دیگه این رو تو همه ی دنیا میبینن. تو اونو نه، خودتو کشتی. مظلومیتش و نفرینای مادرش نمیذارن آب خوش از گلوت پایین بره. یه چیز دیگه هم حالیت کنم. اون آبرویی که به اسم غیرت دنبالشی هیچ وقت نصیبت نمیشه. تو ذلیل میشی، ذلیل.
من الان میام. هوری حالش چطوره عمو جان؟ زنده است. خدا حفظش کنه. دعا کن داداشت زنده بمونه. اونم بچه خودتونه عمو جان. هر کاری که صلاح انجام بدید. من کنارتونم. خودم علیهش شکایت کردم. کنار من بمون قیصر، چون کسی که کنار اون باشه دشمن منه. چی داشت میگفت؟ مهم نیست. باید ببینیم داداشش چی میگه. همه این کارا رو تو کردی؟ یا داری به نفعی که خودت گردن میگیری؟ ببین، نترس. راستشو بگو. اینا تو رو زدنت. پس نیاز به وقت بیشتر نیست. ولی شما زمان میخواید. قربان، برای تکمیل پرونده به تحقیق بیشتری نیاز داریم. الان نمیشه گفت این قطعاً مجرمه. هنوز خیلی از بخشای پرونده برامون مبهمه. نه، 14 روز خیلیه. قربان خواهشاً این لطفو کنین. محبت میکنید. باشه، 7 روز وقت میدم. تحقیقاتو کامل کن. ممنون. بگیرش. تشکر. اینو بیارش. کفشاتو درار. برو تو. قربان، اون دختره سرمونو خورد. کدوم دختره؟ همونی که دیروز تو بیمارستان دیدتون. اونی که در مورد جنازه جمال صحبت میکرد. باشه، برو بیارش اینجا. اگه میخواستی همچین کاری کنی، پس حرفایی که اون روز میزدی چی بود؟ اون فیلمت برای چی بود؟ میخواستی چی رو بهش ثابت کنی؟ میخواستی چهره واقعی تو مخفی کنی؟ ولی الان یه چیز دیگه میبینم. میخواستی منم شاهد باشم.
میخواستی فکر کنم تو یه فرشته ای نه؟ تا اینکه بیام دادگاه و این گندی که زدی رو پاک کنم، درسته؟ ولی حیف، سر موقع دستگیر شدی و همه ی نقشه هات نقشه براب شدن. حالا دیگه این رو تو همه ی دنیا میبینن، تو اونو نه، خودتو کشتی. مظلومیتش و نفرینای مادرش نمیذارن آب خوش از گلوت پایین بره. یه چیز دیگه هم حالیت کنم، اون آبرویی که به اسم غیرت دنبالشی هیچ وقت نصیبت نمیشه. تو ذلیل میشی، ذلیل. تو جمال میشناسی؟ بله آقا. چطوری؟ چون هوریو میشناسم. هوری از کجا میشناسی؟ به خاطر جمال. چه رابطه‌ای با هم داشتین؟ همونی که شیرین و فرهاد داشتن. یعنی اینکه شک متهم درست بوده؟ نه، شیرین و فرهاد خواهر برادر نبودن. بینشون رابطه نامشروعی نبود. قربان، منظورش اینه که با هم دیگه رابطه‌ای نداشتن، یعنی با هم دیگه دوست بودن. شما داستان شیرین و فرهادو شنیدی؟ نه، فیلمشو دیدم. شیرین و فرهاد یه جایی خیلی نزدیک همیشن. این فیلم نیست. لیلی و مجنون هم همین بودن. پس این یعنی شک متهم درست بوده؟ نه، متهم مطمئن بود. اون میدونست این شیرین نمیتونه با خسرو بجنگه، ولی حتما برای آخرین بار میره فرهادش رو ببینه. بعد از اونم واسه همیشه برای شاهمیر میشه. یعنی خودش هم تنش میخاریده. کسی که تنش بخاره نمیاد تو جای عمومی عشقشو ببینه. تو یکم از خودت بگو. خودت چی کاره بودی؟ اون برای منم فرهاد بود. ولی من شیرینش نبودم. هوری من تلاش. جمال دکتر رو صدا کن. اینجا باش، من دکتر رو صدا کنم. زود باش. دخترم چی شده؟ دخترم چشماتو باز کن. هوری، دخترم چش شده. آقای دکتر چی شده؟ تا الان که خوب بود. این چه شده؟ یه چیزی بگی. یه لحظه ساکت باشین، دارم معاینه‌اش میکنم. سریع آمپولو تزریق کن. الان که خوب بود، حالش خوب بود. آروم باش، خوب میشه.
میخوای جنازه‌شو چیکار کنی؟ همینجا دفنش کنی؟ نه آقا، میفرستمش پیش مادرش. برای چی الان پس به هم نمیگی؟ ممکنه مادرش بخواد شکایت کنه. خانم خیلی مظلومی آقا. همین که نفرین کنه برای نابود کردن این آدم کافیه. خب تو میتونی یه نامه بفرستی، میتونی ازش اجازه بگیری که ما اینجوری اجازه پسرش رو به تو بدیم. آقا اون طاقت نداره، بشنوه دیوونه میشه. باید طاقتش طاق بشه، بایدم دیوونه بشه. پسرش رو کفن کنه و دفن کنه بازم آروم نمیشه، ولی اون وقت تو هم طاقت طاق میشه. هزار سوال ازت میشه. عشق دامنگیر میشه دختر، هم برای خودت هم برای ما. این یه پرونده خیلی مهمه. اون کنار دختر یه آدم معمولی کشته نشده. همه اطلاعات اون پسر رو درست حسابی به ما بده. ما خودمون اینو به خانواده‌اش اطلاع میدیم. چشم آقا. منم همه سعیمو میکنم بتونم با مادرش صحبت کنم. حرف زدن با مامان چه فایده ای داره؟ شما چی میخوای؟ همه کارامو ول کنم و با اون بجنگم؟ چیزی که نباید میشد شد. از اینجا به بعد خودتون فکر کنید. خیلی خوب باشه. شما بشینید اونجا گیس همدیگه رو بکشید. شاه میرم اینجا تو زندان باشه. خب معلومه دیگه، میبرنش زندان، رو سرشون که نمیذارنش. درسته ناموسی بوده ولی قتل کرده. پسره که خودش مشکلی نیست، یتیمه، کس و کاری هم نداره. اگه کسی هم صداش در اومد با پول دهنشو میبندیم. مشکلی؟ ببین مادر جان، الان همه چی فقط دست عمو شفیه. اون باید راضی بشه، وگرنه مشکل میشه. هر کی هم این وسط حرف زیادی بزنه هیچ اهمیتی نداره. آره دختره نجات پیدا کرد. شما چی میخوای؟ میخوای دختره رو بکشم؟ آقای دکتر، من میخوام ببرمش یه بیمارستان دیگه. شما چند ساعت دندون رو جگر بذارید. بعدش هر تصمیم گرفتین ما کنارتونیم. 3-4 ساعت برای چی آقای دکتر؟ برای چی باید با زندگی دخترم ریسک کنم؟ قربان، ممکن از نظر شما ریسک باشه ولی ما خیالمون کاملا راحته. آقای دکتر، شما الان وضعیتشو ندیدین؟ اگه دوباره اونطوری بشه ماها میمیریم، زنده نمیمونیم. همه علائم حیاتیش کاملا خوبه. هیچ نشونی نیست که شما بخواید به خاطرش نگران باشین. منو ببخشید دکتر، ولی اعتمادی به دستگاه‌های شما ندارم. قربان، من نباید تو همچین شرایطی اینو بهتون بگم، ولی شما یه مسئول دولتی هستین و دارین توی بیمارستان دولتی این حرفو میزنین. خیلی جالب نیست. من یه پدرم دکتر. شما الان به جایگاه همکاری نداشته باشین. شما به دستگاه‌های ما اعتماد ندارین قربان، ولی حداقل میتونید به پزشکای ما اعتماد کنین که. ولی اگه حالش دوباره اونطوری شد چی دکتر؟ شما حق دارید به عنوان یه پدر نگران باشید، ولی برای ما این نشونه بهبوده. ماشاءالله از نظر فیزیکی شرایطش ثابته. بله خب از نظر روحی یه مقداری مشکل هست. شما اینطوری فکر کنید که انگار یه بچه قبل از اینکه از خواب بیدار شه یه کمی میلرزه. شرایط ایشونم دقیقاً همین جوریه. انشالله خیلی زود به هوش میاد. مطمئنید؟ انشالله.
اون زندگیش فائزه. بعد از اینکه اسم جمالو شنیدی دیگه نذاش حرف بزنم. یه شور خیلی خاصی تو صداش اومد. من نتونستم هیچی بگم. فقط یه دروغ گفتم و گوشی رو قطع کردم. گفتم خیلی وقته با جمال حرف نزدم. گفتم اگه شما صحبتی کردین بهم خبر بدین. حتی ازم نپرسید من کیم. انگار تو دل خودش منو عروسش میدونست. از نظر روستایی فقط زن و شوهرها میتونن با هم زندگی کنن. مریم، پلیسا کاملا درست میگن. مرگش میفته گردن تو. همون شماره‌ای که باهاش با مادرش حرف میزنی و بهشون بده. خودتو بکش کنار. تو زندگیش هر کاری میتونستی براش کردی. از این به بعد کسی نه احساستو میفهمه و نه حتی رابطتو. شماره‌شو بده. شماره‌شو بده. اگه تو نمیتونی خودم میرم شماره رو بهشون میدم. نه فائزه، نمیتونم این کارو کنم. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.